که شاید اصلا واقعا یه راهی به آمریکا بالاخره پیدا بشه. خیلی خب بریم جلوتر. یک توضیح راجع به خودم بگم. این توضیح رو نه فقط برای میگم که حالا یه مقدار من رو بشناسیم، بلکه برای اینکه یه مقدار این موضوع برای همه واقعا روشن بشه که هر کی یه راهی داره، هر کی اون جایی که الان مقصدش اگه رسیده یه مسیری رو داشته و لزوما مسیر ساده نبوده، اصلا قرار نیست واقعا ساده بشه. بعضیا رو ما میشنویم کلا مثلا 10 بار اپلای کرده، راحت پذیرش هم گرفته و ما فکر میکنیم که او پس من الان مثلا دارم یه سال 6 ماه اپلای میکنم، 200 تا ایمیل زدم، چرا من نشدم؟ و امیدمون رو ممکنه از دست بدیم. ولی میخوام صحبت بکنم و بگم که خود داستان من که اصلا چجوری رسیدم به این کانادا و مونترالی که الان هستم هم پیچیدگی های خودش رو داشته و اصلا پیچیده بودن نباید باعث بشه که شما دل سرد بشین. خب همونطور که شاید بدونین، من آیدا هستم، مشاور منتور ابرادین، دانشجوی دکترا از دانشگاه مونترال، شهر مونترال، کانادا. من رشته فلسفه میخونم، اما همیشه فلسفه نمیخوندم. من کارشناسی رو با فیزیک شروع کردم، یعنی یک رشته‌ای که به نظر میاد کاملا هم حتی نامرتبطه، علوم پایه بودم و الان رسیدم به علوم انسانی. و خب من واقعا فیزیک رو خیلی دوست داشتم، ولی معدلم خیلی بد شد. یعنی اون موقع ها خب یه دانشجوی کارشناسی بودم و اصلا فکر مهاجرت واقعا در سرم نبود واقعا. و فکر میکنم من معدلم برای کارشناسی 14 شد حتی. اما ارشد رو من خیلی علاقه‌مند شدم به رشته فلسفه علم و رفتم فلسفه علم خوندم و اینقدر که این رشته رو دوست داشتم و اینقدر که برام جذاب بود و احساس میکردم که این چیزی که دوست دارم ادامه بدم، اینجوری شد که من معدلم شد 19 و این معادله 19 خیلی به من کمک کرد که بعداً بتونم پذیرش های خوبی بگیرم، بتونم در واقع استادهای زیادی رو توجهشون رو جلب بکنم که متقاعد بشن که در واقع من بتونم پاشم بیام کانادا و این خیلی به من کمک کردش. حالا جلوتر پیش میریم که در واقع نقش رزومه، کارهایی که کردم، نمره زبان، اینا هر کدوم چه تاثیر داره واسه اینکه بتونین پذیرش خوب بگیرین. اما واقعیت اینجاست که هدفم از این حرفا اینه که باید تو هر شرایطی که دارین اقدام بکنین. اگر شما مثلا مثل من میتونین با خودتون بگین که خب مثلا من کارشناسی الان یه معدل ضعیف دارم، حالا چی کار باید بکنم، یه راهی براش هست و واقعا دیگه باید الان اینجا دست از این ناامید بودنه، این که خب حالا ببینم چی میشه، حالا دارم بررسی میکنم، حالا گزینه ها اینه، حالا آمریکا نشد دیگه نمیدونم چیکار بکنم، واقعا باید بردارین. و اصلا ابرادین برای این اینجاست که شما بتونین این تصمیمه رو بگیرین، انتخابه رو بکنین و شروع کنین دیگه. واقعا من میدونم که شما هر کدوم رشته های مختلف و مقاصد مختلف هستین و میدونم که حتما سوالهایی میکنین که مثلا با توجه به رشته و مقطعتون اینجا میتونم برم کجا بهتره، با توجه به شهریه، با توجه به آیندهش. واقعیت اینجاست که من یک سری اطلاعات محدودی رو واقعا در حد تک کلمه میتونم در اینجا پاسخ بدم. بنابراین خیلی سعی میکنم که شما متوجه این موضوع بشین که چقدر این جلسات مشاوره گرفتنه اینجا مهمه که واقعا بتونین با توجه به موقعیت خودتون اون کسی رو که الان داره توی حتی رشته شما یا مقطع شما توی اون کشوری که مد نظرتون داره تحصیل میکنه و اون بهترین راهنمای شماست برای اینکه بتونه کمکتون بکنه که باید الان چیکار بکنین. بنابراین اگر که سوالات مقدار شخصی تر دارین، من 100% پیشنهاد میکنم که به جای اینکه من در عرض 10 ثانیه بخوام یک جواب به شما بدم که قطعا ناکافیه، یک ساعت بابتش وقت بذارین و قشنگ بررسی بشه و دیگه برین جلو. دیگه این که دست کردنی که حالا آمریکا نشد من دیگه زندگیم رفت رو هوا رو دیگه بذارین کنار، میشه و میخوایم بریم جلو ببینیم که چه جوری میشه. خیلی خوب، اول اینکه راجع به خود آمریکا، درسته بند شدیم و خیلی ها این شکلی هن که اصلا حتی پذیرششون رو گرفتن، نمیدونن باید چی کار بکنن، همه آیندهشون و رزومشون رو بر اساس این نوشتن که اصلا بخوان آمریکا برن، همه آرزوها به نظر برباد رفته میاد. اما واقعیت اینجاست که میشه هنوز امید داشت. چجوری؟ اول اینکه ما میبینیم که هنوز اساتید دارن در واقع بازخورد خوب میدن به دانشجوهایی که
متقاضی پذیرش تو دانشگاه آمریکا هستن. یعنی میبینیم که استاد هنوز داره جواب میده، علاقه‌منده، هنوز رزومه شما در واقع کارهایی که تا الان کردین، پژوهش‌هایی که انجام دادین داره جلب توجه میکنه براش و میگه که آره بیا اپلای بکن. خب آیا اون استاد نمیدونه که همچین قانونی هست برای ایرانیا؟ قطعا میدونه. دانشگاه‌ها و اولین جاهایی که مطلع میشن از این مسئله. بنابراین اینکه این اساتید همچنان علاقه نشون میدن، همچنان خود پلتفرم‌های دانشگاه به ما اجازه اپلای میده از ایران، این نشونه خوبیه که یعنی احتمالی وجود داره که کلا این تراول بن هم به زودی برداشته بشه. بله ما نمیتونیم پیش بینی بکنیم که این چه زمانی میخواد اتفاق بیفته، ولی میتونیم از این نشونه ها بگیریم، نتیجه رو بگیریم که خب پس به نظر میاد که شاید اونا یه چیزی میدونن و یک در واقع امیدی میشه داشت به اینکه این تراول بن حذف بشه و ما بتونیم که بالاخره اون اپلایمون رو داشته باشیم. ولی مسئله اینجاست که ما نمیتونیم حالا صبر بکنیم بگیم خب حالا بشینیم ببینیم که 6 ماه دیگه، یه سال دیگه پس ایشالله رفت میشه و خلاص من موقع اپلای بکنم. واقعا نه، ما زمان نداریم. یعنی قیمت دلار، قیمت یورو همینجوری همه چی داره زیاد میشه. شما هر سال داره آزاد کردن مدرک گرون میشه، زبان آزمون دادن گرونتر میشه. بنابراین نمیتونیم حالا دست رو دست بذاریم بگیم حالا من آیا یه سال دیگه این تراول بنک هست شد پس اون موقع من میرم. نه، واقعیت اینجاست که باید دست به کار بشیم و پلن‌های دیگر بررسی بکنیم. بله ممکنه که فکر کنی خب من برنامه‌ام این نبود، داره مسیرم سخت میشه، پیچیده میشه. همونطور که گفتم واقعا هر کسی مسیرش پیچیدگی هایی داره. خیلی از ماها اون جاهایی که الان هستیم، یا چه کانادا چه آمریکا چه هر کشور دیگه، کشوری نبود که باهاش شروع کردیم و اگر که مسیر طلبید مجبور شدیم باید این پیچیدگی‌هاش هم بپذیریم. خیلی خب باید ببینیم که حالا چه گزینه‌های دیگه‌ای داریم. این پلن بی که ازش صحبت می‌کنیم اصلا چی هستش؟ ما یه سری آپشن‌های دیگه داریم، مثلا آپشنایی که این مقدار شبیه‌تره به آمریکا، یعنی مدل اپلای کردنش مقدار شبیه‌تره، مثلا چی؟ مثل کانادا، مثل استرالیا. خب حالا اینا هر کدوم باز شرایط متفاوتی دارن، هر کدوم پیچیدگی و سختی‌های خودش رو داره، واقعا مثل آمریکا. مثلا اینکه خب توی کانادا بله الان ما میبینیم که ممکنه یه زمان ویزا دادن طولانی تر شده. بعضیا حالا مثلا میگم به خاطر سربازی و مسائل مختلف، مسائل مالی، هر چیزی یه زمان محدودی دارن، نمیتونن بگن که حالا من هی اپلای میکنم هر سال تا من بیام بالاخره قبول بشم و برم. ممکنه واقعا شرایطش طوری که سال دیگه نتونه از ایران خارج بشه به هر دلیلی. بنابراین ما میبینیم که الان مثلا توی کانادا واقعا حالا من اینو درسته که اینجا خودم دانشجو هستم، ولی توی گروه‌هایی که هستن، بچه‌هایی که مثلا همین دانشگاه خودم، دانشگاه مونترال، کسایی هستن که پذیرششون رو گرفتن و منتظر ویزا هن و خب ویزا خیلی تاخیر داشته، مجبور شدن یه ترم دیفر کنن، 2 ترم دیفر کنن، دوباره بخوان پذیرش بگیرن و چالش‌های این شکلی داشته. بله خب برای بعضیام واقعا شما پروسسینگ تایم رو برین توی سایت IRCC ببینین، برای کانادا مثلا یه چیزی حدود 3 ماهه، 4 ماهه. یعنی میشه به نظر میاد که توی پروسه خودش باید این کارا انجام بشه و خیلی وقتا هم میشه. اما خب بالاخره باید داریم واقع بینانه صحبت میکنیم. مواردی هستش که خیلی بیشتر طول میکشه و کسای این محدودیت زمان رو دارن و نمیتونن این ریسکو بکنن. و یا مثلا در مورد استرالیا خب به طور مثال و یکی میخواد فول فاند بگیره مثلا برای مستر و توی استرالیا تقریبا حالا غیر ممکن، خیلی سخته همچین چیزی و خب شاید نمیتونه اصلا به استرالیا فکر بکنه. یا بحث مثلا سفارت ها هستن، الان سفارت های مثلا حتی کشورهای اروپایی حالا درسته از دیگه از بعد از جنگ کم کم باز شدن، دارن کارشون میکنن، ولی همچنان پروسه کنده، پروسه زمان بره، هزینه بره. خب ما کشورهای مختلفی رو همچنان روی میز داریم، بله میشه بهش فکر کرد. مثلا به طور مثال آلمان و اتریش که حالا میگیم رایگان، در واقع شهریه خیلی خیلی پایینی دارن و تقریبا میشه گفت تحصیل توش رایگانه، ولی خب مثلا همچنان تمکن مالی رو میخوان. یعنی شما هر جایی رو در واقع میان بگین که خب این نکته مثبت رو داره، طبیعتا یک نکته نمیگم منفی، ولی یک نکته‌ای که خب شاید زمان بیشتر یا هزینه بیشتر یا بالاخره یک چیزی رو باید روش تمرکز رو بیشتر بذارید اون رو داره. ولی خب همچنان بالاخره ما آپشن های اروپا رو باید بهش فکر بکنیم. چرا؟ چون اینکه اولا شما ممکنه که فکر کردین که حالا مثلا من آمریکا میخوام برم، اول و آخر آمریکا، ممکنه برین اصلا اروپا و با خودتون فکر بکنین که
چه آپشن بهتریه اینجا برای من. مثلا به فرض یک کشور حتی انگلیسی زبان مثل خود انگلیس که دانشگاه فوق‌العاده خوبی داره و پذیرش توش هم در واقع با توجه به اینکه راحت همه چیز مشخصه، بحث دیگه بند به هیچ وجه نداره و مثلا شما میدونین شما که انقدر هزینه دانشگاهتونه، انقدر زمان طول میکشه و از اونجا خیلی راهتون بازه اگر که جای دیگه بخواین برین. همچنان خیلی آپشن خوبیه. من به طور خاص خودم اصلا اروپا مد نظرم بود، یعنی من واقعا ماها همینجور داشتم کشورهای مختلف اروپایی رو زیرو میکردم، دانشگاه‌های مختلف، پوزیشن‌های مختلف و در نهایت اومدم کانادا و وقتی که اومدم کانادا تازه فهمیدم که چقدر اینجا برای من بهتره. نمیخوام بگم که حالا هر کسی که ممکنه برنامه اروپا داشته باشه نباشه بیاد کانادا خیلی خوبه. برای من و برای شرایط من، رشته من، چیزی که من میخواستم، فهمیدم که چقدر خوب شد که برخلاف اون چیزی که اصلا دنبالش بودم برام اتفاق افتاد. بنابراین ما درسته که فعلا آمریکای مستقیم رو نداریم، اما یک حالتی هست که شما میتونید به کشورهای دیگه فکر کنید، کانادا، استرالیا، کشورهای اروپایی مثل آلمان، هلند، اتریش هم یکی از کشورهایی که تقریبا میشه گفت رایگان شهری خیلی کمی داره و پذیرش گرفتن توش سخت نیست. فنلاند، فرانسه، حتی پروگرام‌های فرانسوی زبان هم میشه در واقع پذیرش گرفت با یه شهریه معقول و حتی برای در واقع فاندش هم امکان فاند گرفتن داره. و در مورد بعدی هم اینه که ممکنه که شما اصلا برین و براتون یک سکوی پرتابی بشه، یعنی شما برین اونجا و بعد از اون اصلا اقدام بکنین، مثلا شما به فرض مستر مجدد میخونین و بعد اقدام میکنین برای دکترا حالا اون موقع، یعنی همچنان میتونین از این استفاده بکنین برای اینکه اون زمان بگذره. شما 2 سال ممکنه مسترتون طول بکشه، مثلا دارین تو آلمان مستر میخونین با شهریه خیلی پایین و دارین دسته میخونی بعد ترافل بان رفت میشه و شما حالا میتونید اقدام بکنین برین آمریکا و حداقل اون زمانتون رو از دست ندادین. و یه نکته‌ای که خیلی ممکنه به چشم نیاد ولی اینکه شما یک ایمیل دانشگاهی دارین، مثلا ایمیل من آنچه که هست داره ختم میشه به مثلا @umontreal.ca، اینکه شما اصلا دارین با یک ایمیل یک دانشگاه معتبر، یک دانشگاه خوب، حالا اروپا، استرالیا، ترکیه، از هر جایی که هست دارین با اون شروع میکنیم به ایمیل زدن به استاد برای اقدام کردن برای پوزیشن دیگه. حالا مثلا میگم توی آمریکا این خودش خیلی تأثیر داره توی یک نگاهی که داره به شما به عنوان یک دانشجو میشه، چون واقعا بیایم واقع بین باشیم، ایرانی ها متاسفانه به خاطر صرفا واقعا به خاطر بحث روابط بین الملل و خب موقعیتی که داریم توی خاورمیانه و دیگه همه داستانایی که ما از سر گذروندیم، جنگ و تحریم و موارد مختلف، محبوب نیستن. یعنی تحویل به این راحتی تحویلمون نمیگیرن، این واقعیتیه. بله موارد خیلی خوبی داریم، استادایی داریم که خیلی هم خوب و ساپورتیو بودن از آمریکا، از کانادا، از هر جایی، ولی میخوام بگم که این یک در واقع شأن بیشتری میده به مکاتباتتون. من یه لحظه پاز میکنم برای اینکه یه سری کامنت میگیرم که نت ضعیفه، آیا صدای من مشکلی داره یا هر چی، لطفا بگین صدا یا تصویر. مرسی ببخشید من قطع میکنم برای اینکه خب حیفه اگر که واقعا یه عده زیادی دارن خوب نمیشنون. بله ممنونم، متشکرم. مرسی. من میبینم که سوالات هست اینجا، ببخشید من برای اینکه موضوعات در واقع پیوستگیش قطع نشه اگر که لطف بکنین بتونین نگه دارین که و آخر بپرسین، خیلی اینجوری بهتر پیش میره، چون ممکنه یه سوالی باشه که من نیاز باشه یه 30 ثانیه دقیقه توضیح هم بدم و حیفه که این روند متوقف شد. لطف میکنین که آخر سر سوالاتو بپرسین. خیلی خوب. خیلی هم روند اپلای کردن هر کدوم از این کشورها بری روندش مشخصه. شما اقدام میکنین ادمیشن برای ادمیشن گرفتن، بعد اقدام میکنین برای فاند و بعد اقدام میکنین برای ویزا. حتی در واقع همین ادمیشن گرفتن قرار نیستش که زود ادمیشن بگیرین. واقعا میگم کسی اگر که هستش میگه مثلا من 10 تا ایمیل زدم شد، بله میشه 10 تا ایمیل میزنه، سوپروایزر خوب پیدا میکنه، اپلای میکنه و تمام میشه میره. ولی واقعا شما فکر کنین که صدها ایمیل باید بزنین، یعنی بذارین روی اون ادمیشن گرفتنه. قرار نیستش که توی 1 هفته 2 هفته 1 ماه 2 ماه انجام بشه. واسه همینه که
میگن که زود باید اقدام بکنی، خیلی کلیشه است ولی واقعا زود باید اقدام بکنین. اگر که مثلا دارین کارشناسی هستین، سال آخر، از سال آخر دیگه واقعا شروع بکنین به گشتن، چون خیلی وقتا شما نمیدونین که یک سری چیزها رو باید اصلا بدونین. یعنی تازه واقعا وقتی وارد دنیاش میشی میگه او من اینو اصلا نمیدونستم. خود من وقتی که اپلای میکردم من نمیدونستم من باید پروپوزال داشته باشم اصلا، ولی بعد فهمیدم که خب این یه چیزیه که نه همه دانشگاه و نه همه استادا، اما یه سری میگن خب پروپوزالت کو، تا بر دکتر اصلا چی میخوای کار کنی؟ و من تازه واقعا رفتم هفته ها روی این کار بکنم که خیلی خب من باید پروپوزال به نظر میاد داشته باشم. یا حتی من امیدوار بودم که خب به خاطر که مثلا توی کانادا شنیده بودم که برای مثلا مقاطع دکترا یه سری رشته ها اصلا لازم نیستش که آزمون زبان بدی، خیلی امیدوار گفتم خب باشه من میرم از اونایی که آزمون زبان نمیخوام بدم. ولی بعد دیدم خب اوکی بله این واقعیت داره، ولی اولا که نه برای همه رشته ها و برای همه دانشگاه ها، و اینکه من داره گزینه هام محدود میشه. خب من چرا نرم آزمون زبان بدم صرفا به خاطر اینکه مثلا یه چند ماه مثلا نمیخوام برم زحمت بکشم به خوندن؟ خب نه من میرم آزمون زبان میدم و این آزمون زبان کمک میکنه به رزومه من، کمک میکنه به اینکه استاد من خیالش راحت باشه، دانشگاه خیالش راحت باشه از اینکه من سطح زبانم کافیه. و یک چیزی راجع به آزمون دادن هم خیلی کوتاه همینجا بگم. من این شکلی بودم که من یک سال مثلا داشتم همینجوری واسه تافل میخوندم، یعنی تحقیق و بررسی کرده بودم که اوکی من با مدلی که زبان یاد گرفتم و بلدم و استفاده میکنم تافل برای من بهتر. یعنی این تحقیقی بود که کردم و اما اول گفتم خیلی خب من آیلتس رو میذارم کنار، میخوام تافل بخونم. و همینجوری خیلی شل شد مثلا یک سال من روش لغت میخوندم، یعنی مدل سرگرمی هست که تو گوشی میگیری هی لغت میخونی و فلان و چیزای این شکلی لغت میخونه. و برام این شکلی بود که حالا آزمون میدم که حالا هر وقت خواستم موقع اپلای شد میرم یه آزمونی میدم و فلان. و زمانی تازه برای من جدی شد این آزمونه که من رفتم ثبت نام کردم. یعنی بازم برمیگرده به این بحثی که واقعا وقتو از دست ندین، واقعا اقدام بکنین. شما ثبت نام بکنین، ددلاین برای خودتون بذارین که آقا من مثلا چه میدونم اول اکتبر آزمون آیلتس دارم، آزمون تافل دارم و تازه اون موقع شروع کردم جدی TPO زدم. یعنی واقعا مثل کنکور شده بود من اینا رو بزنم اسپیکینگ، الان این تسک فلان، الان مثلا رو چی کم دارم، الان رو چی باید کار بکنم. و اینجوری بودش که من روزها برنامه‌ریزی شد برای اینکه مثلا من چه میدونم 6 ساعت در روز فقط بشینم مثلا این تسک رو کار بکنم، تو این هفته این روزا کار بکنم. پلنتون رو باید مشخص بکنین و واقعا دست بردارین از اینکه بگین که خب من چی کار بکنم، کار میکنم، حالا کارش میکنم، مشخص بکنین. و به نظر من این که آدم هایی هستن که توی موقعیت شما بودن بهترین راه کمک براتون. من وقتی مثلا کنکور ارشد بدم خب منابع زیاد بودن، وقت محدود بود، من پاشونم رفتم اون دانشگاهی که میخواستم، حالا چون حضوری میتونستم و بالاخره محدود بود تعداد کسایی که پذیرش میگیره، حداقل تو ارشد اینطوریه، رفتم یه نفر که رتبهش خوب بود اونجا قبول شده بود واقعا گیر آوردم، گفتم ببین کمک کن که من چی بخونم، چیا رو نخونم، چی به دردم نمیخوره. و حالا داره ابرادین همین کارو میکنه که شما اون آدمی که داره مثلا توی چه میدونم دانشگاه تورنتو درس خونده رشته سافت‌ور انجینیرینگ رو بتونیم پیدا بکنیم و بگین که آقا من راهم چیه، به من پیشنهاد بده. و این خیلی موقعیت خوبیه و من اون موقع که داشتم اپلای میکردم نداشتم اینو و در به در دنبال آدمای مختلفی بودم که صرفا فقط یک جای خارج یه پذیرشی گرفتن و من بتونم تازه بیام ربطش بدم که آیا اون به رشته من میخوره، آیا به مقطع من میخوره یا نه. بنابراین لازم نیستش که ناامید باشین. همچنان میشه به این فکر کرد که به آمریکا برسین، صرفا یک مرحله بهش اضافه شده و چاره‌ای نیستش. الان در حال حاضر دوباره مهاجرت مستقیم به آمریکا ممکن نیست، اما داریم راههای جایگزین و غیر مستقیم رو با هم دیگه پیش میبریم. توی سایت ابرادین اگر که بریم ببینیم ما در واقع پکیج‌های مختلفمون رو داریم. صرفا اینو من این سری نمونه براتون دارم نشون میدم که در واقع موفق شدن حتی از آمریکا مصاحبه بگیرن و این بالا همین اخیر در واقع پیرو صحبتی که گفتم خب اگر که قرار این تراول بند دیگه تا سالهای سال ادامه پیدا بکنه پس چرا دعوت به مصاحبه میکنن، چرا اساتید همچنان میپذیرن، میگن با شما دانشجو رو میگیریم و اونها هم انگار منتظرین هستن که خب تراول بند برداشته بشه و این دانشجو بتونن بیان توی دانشگاه، چون برای اون اصولی نداره. واقعیت اینه که
استاد این شکلی نیستش که دلش برای تو بسوزه. استادای البته خیلی خوبی هستن واقعا، در مقایسه با اینجا به لحاظ عاطفی، احساسی، اخلاقی خیلی بیشتر سعی میکنن شرط دانشجو رو درک بکنن، ولی واقعا این شکلی نیستش که بیان حالا مثلا اون ظرفیتی که دارن برای دانشجو گرفتن رو بذارن الکی به امید اینکه حالا یه نفر از ایران بتونه بیاد. پس واقعا اگر که حرفی میزنن، اگر که اشتیاق نشون میدن، بذاریم یک به عنوان یک در واقع نشونه مثبتی که این تراول من میتونه برداشته بشه و واقعا دانشجو پاشون برسه به آمریکا. پکیج های مختلف همطور که رد میشیم من براتون این چیزها رو در واقع نشون میدم. مثلا اینجا و برای کشور کانادا فکر کنم دانشگاه کلگری، بله کل مثلا 1 ماه طول کشید ویزا، یعنی حتی از اون مدت پروسسینگ تایمی که خود IRCC هم میذاره کوتاه‌تر شده. و یه اتفاقی که من چند روز پیش خوندم در مورد پروسسینگ تایم IRCC اینه که در واقع در مورد خود ویزا که خب قبلا خیلی وقتی که مثلا شما رد میشه ویزاتون اعلام نمیکنن که چرا، صرفا میگن که حالا الیجیبل نبوده، اون ریکوایرمنت ها رو نداشته، یا اصلا هیچی نمیگن و کلا در واقع رد میشه. ولی الان در واقع در راستای سیاست شفافیت گذاشتن روی پروسه های ویزا، یعنی رو گذاشتن که اعلام بکنن که خب به چه دلیلی شما مثلا ویزاتون داره رد میشه. مثلا تای به فرض یک در واقع تایتون مثلا کمه، تای یک حالا برای بچه‌ای که نمیدونن در واقع یک سری شرایطیه که شما توش توضیح میدین که میگین به این دلایل، به این شرایطی که من دارم، من وقتی که اومدم تو کشور شما تحصیل کردم، بعد از تحصیلم قراره که برگردم به کشورم و چرا. حالا دلیل مختلف یاریم، دلیل اقتصادی داره، مثلا من اینجا یه کار خیلی خوبی دارم، این ببین مثلا این در واقع فیش حقوقی منه، دارم اینقدر حقوق میگیرم، زندگیم داره میچرخه و با اون مدرکی که مثلا من دارم از کشور شما میگیرم، فکر کنین همین دانشگاه کلگری، این مدرک باعث میشه که من جایگاهم بهتر بشه، افزایش حقوق داشته باشم. پس این به نفع منه که من بیام کشور شما و برگردم. مورد بعدی مسئله خانواده. میگه من مثلا پدر مادر بازنشسته دارم یا کسی که حالا به لحاظ فیزیکی یا به لحاظ روحی نیاز دارم به حضور من در کنارشون و من نمیخوام اینا رو برای همیشه ترک بکنم و بیام کشور شما برنگردم. مثلا پدر من 70 سالشه، مادر من 68 سالشه و اینا به من نیاز دارن و حالا توی اون توضیحاتتون شرح میدین که به این دلیل هم مثلا من برمیگردم. و همینطور دلایل مختلف در واقع کرایتریای متفاوتی داره که شما در مورد اون توضیح میدین. مثلا در واقع در راستای همین شفافیت گذاری دیگه دولت کانادا قرار شده که توضیح بده و این خودش یک چیزیه که باعث میشه حداقل ما بدونیم که اگر ما ویزامون ریجکت شده، اولا که اصلا به این معنا نیستش که دیگه وای من دیگه یه ریجکتی رفت روی مثلا پرونده هام و دیگه نمیتونم ویزا بگیرم. نه اینطوری نیستش. میتونین ببینین که دلایلش چی بوده و حالا اون رو رفع بکنین، تقویت بکنین و دوباره اقدام بکنین. هیچ اتفاق عجیبی نیفتاده. و مثلا اینا همه دعوت به مصاحبه هستش، استرالیا، انگلیس، کانادا و هلند. پس درسته که در واقع ایران هنوز توی وضعیتی هستش که مقدار به لحاظ بین‌المللی به نظر ناخوشایند میاد، اما همیشه اینطوری نگاه بکنید که این همه آدم رفتن، هزاران نفر اگر نه بگیم میلیون ها، هزاران نفر رفتن و بنابراین شما هم میتونین، این به این معنی نیست که اگر اون قدیمی تر رفتن لزوما شرایطشون آسان تر بوده. بله خب میتونید بگی دلار ارزون تر بوده، یه سری مواردی بوده که خب ممکنه بگی کاش مثلا من 5 سال پیش میرفتم، کاش اون موقع شرایطشو داشتم، ولی هنوز هم نباید امیدو از دست داد و هنوز ما داریم پذیرش‌های خیلی خوبی میگیریم، مصاحبه‌های خیلی امیدوار کننده میگیریم و باید پیش برد. من ازتون خواهش میکنم که تو این سری سوالات میبینم که در مورد اینکه مثلا یه سری کارها رو آیا ابرادین در واقع انجام میده یا نه، خیلی خوبه که اگر شما بتونید کانال ابرادین رو در واقع دنبال بکنید، خبرهای روز و هر تغییری که توی سیستم‌های مهاجرتی داره رخ میده تو هر کشوری رو دائم داره آپدیت میشه. پکیج‌ها رو میتونید از داخل سایت ببینید. ممکنه که شما صرفاً به طور خاص مسئله‌تون روی مثلا رزومه باشه، واقعا فقط در حد رزومه سوال داشته باشین و یک نفری میخواین که خیلی معتمد و با خیال راحت بتونه
با تجربه اینو نگاه بکنه، ادیت کنه یا براتون بنویسه. واقعا در همون حد میتونی شما پکیج تهیه بکنی، یا نه یکی بگه که خب من الان دارم درسمو میخونم، دارم کارمو میکنم و زبان دارم میخونم و نمیتونم الان اینا رو کنار بذارم و یکی رو میخوام که واقعا صفر تا صد این کارهای پذیرش رو برای من انجام بده. و واقعیتش اینه که میگم این که یک نفر باشه اینها رو به شما بگه، کمکتون بکنه یا اصلا خودش پیش ببره، خیلی توی هزینه‌تون صرفه‌جویی میشه، توی زمانتون که خیلی الان خیلی مهمه. به خصوص الان ما مردادیم دیگه، واقعا نگاه بکنین که چون سوال پرسین راجع به ددلاین دانشگاه‌ها، واقعا این با توجه به اینکه چه مقطعی میخواین، چه کشورهایی رو میخواین، اینا متفاوته، حدودی نزدیک هم هستن، ولی وقتی صحبت ددلاین یه روزم یه روزه و اینها رو واقعا که میتونه خیلی صادقانه و حرفه‌ای مختص خود شما بهتون بگه و راهنماییتون بکنه که شما چی کار باید بکنید. و خب ابرادین خوشبختانه خیلی سابقه خوبی توی این مسئله داشته. همونطور که میبینین باز رشته خیلی متفاوته، یعنی واقعا از رشته مهندسی، رشته علوم انسانی، رشته هنر هستش، پذیرش‌های خیلی خوبی بوده و خیلی تونستن توی مدت زمانی کم ویزا رو بگیرن و مهم نیستش که دکترا، مهم نیستش که کارشناسی ارشد، حتی کارشناسی مجدده. بنابراین اگر احساس میکنی که شرایطتون سخته، اصلا به این معنا نیستش که نشدنیه. باز دوباره در مورد خودم میگم، من وقتی که برای دکترا اپلای میکردم مقاله به زبان انگلیسی خیلی ساده بگم نداشتم. من برای چیزایی که نوشته بودم در واقع داخل ایران بود، حالا در کنار پایان نامم برای ارشد قاعدتا من باید مقاله می نوشتم و به زبان فارسی بود و نداشتم، ولی خب اومدم از جای دیگه اونو جبران کردم. معدلم مثلا بالا بود، خیلی پروپوزال قوی نوشتم و توی اون مدتی که در واقع حالا باید صبر می‌کردم تا زمان ددلاین در واقع برسه، من سابمیت بکنم، آزمون زبانم بدم، ورکشاپ‌های مختلفی مرتبط با رشته خودم، هر چیزی که نیاز بود در واقع اینا رو سعی کردم بگذرونم تا هم خودم بروز باشم، هم یه مقدار این رزومه قوی بشه و اینا همه توی گرفتن پذیرش و منی که پذیرش با فاند گرفتم هم خیلی برام موثر بود. یه نکته‌ای که هست اینه که خیلی دوست دارم بدونی که من اتفاقا پذیرشم از اول فول فاند نبود. میدونم که خیلی‌ها واقعا با این قیمت‌ها و اینا اصلا ناچارن که پذیرش فول فاند بگیرن. میخوام بهتون بگم که بله ممکنه که شما پذیرش فول فاند اول نگیرید، اما حتی این هم به این معنی نیستش که شما دیگه نمیتونین هیچ وقت پذیرشتون رو فول فاند بکنید و خوشبختانه به طور مثال کانادایی که من الان توش هستم برای من این شرایط رو گذاشت که خب من اولش اومدم، بله یه بورسی گرفته بودم که شهریم خیلی مقدارش کم میشد از اون شهریه بین‌المللی که دانشجوها میدن و بعدش من در واقع میتونم بگم یک ترم خیلی لازم بودش که هزینه بکنم برای زندگیمو، حالا اون چیزی که در واقع بتونم به عنوان دانشجو بچرخونم زندگیمو. و از ترم بعدش حالا البته این چیزی بود که با استاد صحبت شده بود، یعنی اینجوری هم که من برم حالا آیا شاید بشه آیا نشه، ولی با استاد صحبت شده بود و من تونستم تی ای بشم، آر ای بشم، قرارداد با استادم داشتم، قرارداد با دانشگاه داشتم و به واسطه این حقوقی که از اینجا میگرفتم به علاوه فاند خودم که از اول گرفته بودم تبدیل شدم به دانشجوی فول فاند. بنابراین حتی شما اینطوری نیست که بریم بگین که من فقط دیگه گزینه‌های فول فاند رو اپلای بکنم، نه، خیلی وقتا تو گزینه‌هایی که فاند کامل هم ندارن شما میتونی بعد از اینکه در واقع وارد کشور شدین، شروع کردین تحصیلتون رو، شروع بکنین به این که ببینید خب حالا از چه راهی میتونین که درآمد بیشتری داشته باشین و در واقع پذیرشتون فول فاند بکنین. خب همونطور که صحبت کردیم واقعا وضعیت سفارت ها خیلی خوشحال کننده نیستش، خیلی هاشون هنوز باز نشدن یا تعطیلیشون زیاده یا وقت دیگه واقعا خیلی دیر میدن. بله این مشکلات هستش. الان در واقع میخوام روی صحبتم با کسایی باشه که نمیتونن و نمیخوان که این ریسک رو بکنن که حالا ما صبر کنیم مثلا پشت در سفارت تا اینکه مثلا باز بشه، یا صبر بکنیم تا اینکه حالا مثلا پروسه کاریمون توی این سفارت مثلا انجام بشه. روی صحبتم با اونه که حتی اگر که شما به جای آمریکا گفتین اوکی من برم کشورهای دیگه، برم فرانسه، اسپانیا، سوئد، سوئیس فلان،
و خب باز هم دیدین که همچنان زمان سفارت طولانیه و پروسه برای ویزا گرفتن آسون نیست، گرچه کاملا شدنیه ولی خب زمان بره. به طور مثال دیگه چی کار میتونم بکنم؟ یعنی بازم برای پلن بی ما یه پلن بی دیگه هستش، حالا چی کار بکنم؟ یکی از گزینه‌هایی که ما جدیداً داریم راجبش صحبت می‌کنیم در مورد کشور ترکیه هستش که هزینه‌های دانشگاهش خب هزینه داره ولی عدد معقولی از 2 تا 10,000 دلاره. شهریه میشه به صورت مرحله‌ای داد و مدارکی که میخواد، شما پاسپورتتون رو باید داشته باشین، حتی خیلی هاش اصلا نمره زبان هم نمیخواد، مدارکتون فقط ترجمه کامل باشه و البته دانشگاه پیام نور نباشه، در واقع یعنی فارغ التحصیلیتون آخرین مقطعی که تحصیل کردین در واقع دانشگاه پیام نور نباشه. چه خوبی داره ترکیه؟ ترکیه رو به چشم، یعنی بیایم شروع بکنیم به دیدن ترکیه به چشم یک جایی که اولا که شما دارین وقتتون رو دیگه نمیگذرونین تو اینکه خب حالا من صبر کنم چی کار بکنم، دارین واقعا یه اقدامی کردین، شروع کردین به تحصیل کردن توی جایی که میتونه شما رو برسونه به کشورهایی که میخواین. دانشگاه ترکیه الان به این صورتن که خیلی هاشون در واقع یا یک شعبه دیگه ای دارن توی مثلا دانشگاه، مثلا توی تورنتو کانادا، توی آلمان، توی انگلیس، یا اینکه در واقع جزء برنامه اراسموس هستن، دانشجوی اکسچنجن. در واقع شما میتونین نصف تحصیلتون که گذروندین، حالا نتایج خوبی هم در واقع داشته باشین توی تحصیلتون، نصف تحصیلتون که گذروندین برین اقدام بکنین به اون دانشجوی اکسچنج، پاشین برین اسپانیا، پاشین برین آلمان، پاشین برین انگلیس. و درسته که بعد از تحصیل، در واقع تحصیل که تمام شد در واقع قانونا باید برگردین ترکیه، اما همچنان یه سری نکات در موردش وجود داره. یک، شما مثلا رفتین آلمان به عنوان دانشجو اکسچنج از ترکیه، اونجا با یک عالمه استاد آشنا شدین، یک عالمه لینک پیدا کردین، اصلا رفتین یه سری استادا خودتون حضوری دیدین، باهاش صحبت کردین و حالا وقتی اون بر درستون تمام بشه مستقیم دوباره اپلای میکنی و حالا اون استاد شما رو میشناسه، تایید کرده، باهاتون کار کرده، حرف زده، شما اصلا شرایط اون کشور و شرایط دانشگاه رو دیدین و تونستین خودتون با تجربه خودتون این تصمیم رو بگیرین و اقدام میکنین و میتونین اونجا پذیرش داشته باشین و اصلا پاشین برین آلمان بدون اینکه بخواین اون زمانی که میخواست تلف شه توی ایران پشت در سفارت آلمان، دیگه مستقیم اومدین خیلی سریع ترکیه و به راحتی از اون برم رفتین آلمان. یا اینکه چی، اصلا شما رفتین به عنوان دانشجوی اکسچنج مثلا توی اسپانیا، توی انگلیس، بعد از تحصیلتون همونجا کار پیدا کردین، اصلا موندین و تونستین که اونجا ادامه بدین، لازم نشد اصلا برگردین ترکیه. بنابراین میخوام بگم که به ترکیه به این چشم نگاه بکنیم که من میتونم از اینجا پاشم برم از ترکیه، پاشم برم کانادا، پاشم برم آلمان، پاشم برم انگلیس و به جای اینکه بخوام بمونم تو ایران و کاسه چه کنم دستم بگیرم، یه کاری کردم و خیلی هم پرسش مشخصه، خیلی معلومه راهش، اینجوریه که حالا شانسی برم ببینم آیا میشه آیا نمیشه، کاملا معلومه که چه مراحلی باید طی بکنیم و میرین و در نهایت میرسیم به اون مقصدی که مد نظرتونه. و خب یک نکته خیلی خوبی که داره اینه که در واقع ابرادین با دانشگاهی خیلی زیادی، بیشتر از 60 دانشگاه با ترکیه در واقع طرف قرار داده و بنابراین میتونه پذیرش تضمینی بده و این خیلی نکته مهمیه و نکته جالبیه و راستش ما اینجا اولین بار داریم اینو مطرح میکنیم در مورد آفری که برای کشور ترکیه داریم و به خاطر اینکه خب تعداد محدوده. ما اولین بار اینجا برای کشور ترکیه با توجه به قراردادهایی که داریم ابرادین پذیرش در واقع پذیرش مستقیم و تضمین شده میده. حالا به چه شکله؟ به این شکله که شما برخلاف در واقع روند همیشه، کسایی که از قدیم در واقع با ابرادین همراه بودن میدونن که به صورت مقطعی مثلا شما یک پرداختی دارین و حالا هر بخشی که در واقع تیک میخوره میره جلوتر و بعد پرداختی بعدی، برای یک تعداد محدودی 10 نفر، فقط 10 نفر، یعنی کلا چه مقطع چه رشته در مجموع برای 10 نفر کسانی که میخوان اپلای بکنن برای دانشگاه ترکیه هیچ هزینه‌ای پیشاپیش گرفته نمیشه، فقط یک 500,000 تومان برای رزرو جلسه مشاوره است، اونم برای اینکه خب تعداد زیاده و کسایی که واقعا قطعی تصمیمشون رو گرفتن میخوان از این راه برن این رزرو رو انجام میدن با 500,000 تومان و پذیرش تضمینی رو میگیرن. یعنی شما اگر که پاسپورتتون باشه
مدارکتون همه چی آماده باشه و خب دانشگاه پیام نورم نباشین، یعنی همه تحصیلتون تموم شده، مدارکتون دارین، میتونین واقعا در عرض 1 هفته دیگه دانشگاه تو ترکیه باشین، دانشگاه مقصد باشین و پذیرش رو و در واقع هزینه‌ای که دریافت میشه بعد از گرفتن پذیرشه، یعنی $1500 کانادا بعد از اینکه پذیرش شما از دانشگاه ترکیه گرفته شد اون موقع تازه پرداخت میشه و هیچ چیزی به جز اون وقت رزرو شما لازم نیست اصلا به هیچ عنوان پرداخت بکنی. اما میگم به تعداد محدودیه، فقط 10 نفر رو فعلا داریم تا در واقع بتونیم این ظرفیت رو افزایش بدیم. اونم به خاطر میگم قراردادهایی که در واقع ابرادین با این دانشگاه‌های ترکیه داره و به نظر من خیلی خیلی فرصت خوبیه که بتونیم در واقع از اونجا شروع بکنیم، ببینیم که یه سری اصلا به هر دلیلی در واقع تصمیم میگن ترکیه بمونن، اما شما همچنان میتونید از اونجا برسین کانادا، برسین اروپا، برسین آمریکا و براتون یک سکویی بشه که بتونین به اون کشوری که در نهایت مد نظرتونه برسیم. یک بار دیگه میگم که باز در واقع ما ابرادین به هیچ وجه شرکت مهاجرتی نیستش، یعنی اینجا یه تعدادی آدم احتمالاً میهن سال و شاید اصلا حتی هیچ کدومشون تجربه مثلا تحصیل در خارج از ایران رو نداشته نیستیم که بشینیم اینجا در واقع از داخل ایران و صرفا شروع کنیم ایمیل زدن و در واقع اپلای کردن، تازه اگر که خیلی وجدان داشته باشیم و مثل متاسفانه مواردایی که میبینیم کلاهبرداریایی میشه، مدارک جعلی برای در واقع دانشجوها میگیرن و اینها، یعنی یه فرصتی که حداقل دیگه این استرسا نداشته باشیم. ما به هیچ وجه شرکت مهاجرتی نیستیم، یک پلتفرمیه که کسایی که در واقع میخوان اپلای تحصیلی بکنن رو همونطور که نیوشا جان در اول مفصل توضیح دادم وصل میکنه به کسایی که خودشون این تجربه رو دارن، خودشون این مراحل رو طی کردن و همه دغدغه ها رو میدونن، مشکلاتی که دارن میدونن، چالش ها رو میدونن و از اون بهتر تو کشور مقصد هستن، توی مقطعی که شما میخواین هستن، توی رشته‌ای که شما میخواین هستن و میتونن واقعیت ها رو بهتون بگن. و به طور مثال من یه موردی داشتم توی جلسه مشاوره که آخرش یه سوال جالبی کرد، گفتش که خب حالا مثلا من اومدم الان کانادا، پذیرشم هم گرفتم، خب من الان وقتی که درسم تموم شد کارو چی کار بکنم؟ الان مثلا خیلی هستن که خب میان میگن کانادا جمعیت زیاده، مهاجر مثلا زیاده، بیکاری گرونی اصلا اشباع شده و ما نیاییم و اینا. من از اینا نگرانم، من اگه بیکار بشم این هم درس بخونم دکترا بگیرم مثلا باز نخوام اون کاری که حالا مد نظرمه و به خاطرش این همه سال هزینه کردم وقت گذاشتم بگیرم چی؟ و من گفتم اتفاقا چه سوال خوبی که آدم خب داره به آینده دورترش هم نگاه میکنه دیگه. و جواب اینجاست که دانشگاه‌های اینجا، حالا من الان به طور خاص دارم کاندار میگم ولی واقعا هر دانشگاهی که دانشگاه معتبریه و شما میتونید تقریبا تو همه این کشورهایی که ما صحبتشو کردیم دانشگاه همه به همین شکل هستن. این دانشگاه واقعا یک مسئولیت و وظیفه‌ای در قبال شما دارن، شما دارین به هر حال شهریه میدین، یعنی حتی اگرم که فول فاند هستین که دیگه بدتر، چون داره این همه برای شما هزینه میشه، متوجه این اینا مسئولیت در قبال شما دارن و حتما که همراهیتون میکنن، کمکتون میکنن برای اینکه بتونید حتی بعدش کار پیدا بکنید. یک بانک شغل هستش به فارسی در واقع جاب آلارتی هستش که شما میتونید توش ثبت نام بکنین در حین اینکه دانشجو هستین برای خود دانشگاه تو سایت دانشگاهه و این برای شما همه پوزیشن های شغلی که به رشته‌تون میخوره، اصلا شما گفتین علاقه‌شو دارین، در واقع سابقه‌شو دارین، همین رو به شما اعلام میکنه و شما واقعا در هر هفته میبینین که چندین تا پوزیشنه که میتونین براش اپلای بکنین. خب یه سریش پارت تایم شما میتونین داشته باشین در زمان تحصیلتون، یه سریش هم این شکلی که فول تایم میگی خب اوکی مثلا من سال دیگه دارم فارغ التحصیل میشم میتونم اینجا رو مثلا برم یا حتی اینترنشیپ برم تا مثلا سال دیگه که فارغ التحصیل شدم اینو میتونم همونجا دیگه استخدام بشم. نه از اینجا هم پیدا نکردی، همچنان تو میتونی بری خیر دانشگاه رو بگیری، بگی من دارم فارغ التحصیل میشم یا فارغ التحصیل کار پیدا نکردم، تو موظفی واسه من کار پیدا بکنی، براتون جلسه میذارن، حضوری میریم، پیگیری میشه و تا واقعا تا اون کاری که
شما دنبالشین و پیدا نکنن ول نمیکنن و اینها واقعا چیزایی که خیلی خوبه که دونسته بشه و هر جایی هم این اطلاعات نیسته. شما واقعا باید بشینین توی جلسه مشاوره با یکی که این تجربه رو داره زندگی میکنه، رفته تو اون سایت کلیک کرده، رفته تو دفتر خودمون مشاور نشسته باش حرف زده، شما از اون میتونین اطلاعات رو بگیرین. من هم حتی همه اینها رو در مورد همه کشور و همه دانشگاه طبیعیه که نمیدونم، ولی خب ابرادین اصلا این فضا رو گذاشته، این پلتفرم رو گذاشته که این آدم‌ها به هم دیگه وصل بشن دیگه. واسه همینه که چیزی که من خیلی خوشحالم میکنه و با خودم میگم که کاش موقعی که من اپلای میکردم یکی بودش که من میتونستم واقعا با 1 ساعت وقت و 250,000 تومان در واقع هزینه کردن اطلاعات ازش بگیرم. من چند ماه پیش ایران بودم، یه دونه آیس موکا خوردم 250,000 تومان، 245,000 تومان شد واقعا. بنابراین فکر کنم که اون 1 ساعت میتونه واقعا 1 ساعت تعیین کننده توی زندگیتون باشه. کما اینکه شما میتونین که این جلسات رو بیشتر بکنین و همچنان در واقع مشاور با شما پیگیری میکنه تا در نهایت شما مشخص شه، ددلاین و برنامه‌ریزیتون برای مهاجرت تحصیلیتون مشخص شه، تکلیفتون معلوم بشه و شروع کنین برین، چون واقعا دیگه زمان نباید از دست بدین. اگر شما میخواین برسین به ددلاین پاییز سال دیگه، باید از الان، یعنی از الان که هیچی، الان باید تو پروسش باشین که بتونید دانشگاه رو مشخص بکنین، ایمیلاتون رو مشخص بکنین، آزمون زبان اگر ندادین آزمون زبانتون بدین، خلاص شین، تموم شه بره و واقعا تکلیف مشخص شه توی بررسی پرونده تحصیلیتون. خب بنابراین کل صحبت‌هایی که ما می‌خواستیم اینجا بکنیم و با هم دیگه یک پیگیری بکنیم که چی بود. گفتیم که خیلی خوب آمریکا الان بن کرده، چی کار باید بکنیم، راه حلمون چیه. گفتیم که ما یک سری در واقع نشونه‌هایی هست از اینکه هنوز دانشگاه‌ها دارن در واقع پذیرش میدن، هنوز استادا دارن با دانشجویی که توی ایران هستن دعوت به مصاحبه میشن. پس اینا میتونه یک نشونه خوبی باشه برای اینکه ما بتونیم ببینیم که تراول بن میتونه برداشته بشه و امیدوار باشیم بابتش، دلسرد نشیم. اما خب توی این مدت نمیخوایم هم دست تو دست بذاریم و صبر بکنیم ببینیم که چی کار باید بکنیم. باید بریم سراغ آپشن‌های بعدی. آپشن‌های بعدیمون چیه؟ اینه که ما کلا بخوایم بریم سراغ کشورهای دیگه. چه کشورهایی؟ ما کانادا رو داریم، استرالیا رو داریم، کشورهای اروپایی رو داریم، آلمان هست، اتریش هست، فرانسه هست، سوئد هست. همه اینا رو میتونیم همچنان براش اقدام بکنیم. خیلی خوب، حالا رسیدیم به اینا. یه سری نگرانی‌ها در مورد این کشورها هست. گفتیم ممکنه زمان ویزاشون خیلی طولانی باشه، یا احتمال ویزای ریجکت شدن در واقع زیاد باشه، یا سفارت‌ها هنوز بستن، یا توی اون زمان بندی و اون چیزی که در واقع شرایطی که ما داریم نمی‌گنجن. پس الان ما این رو هم اگه نتونیم داشته باشیم، گزینمون چیه؟ ترکیه رو مطرح کردیم که چرا الان در واقع میتونه خیلی گزینه خوبی باشه، میتونه ما رو برسونه به اون کشور اروپایی که می‌خوایم، به اون کشور آمریکای شمالی که می‌خوایم. و پذیرش تضمینی راجعش صحبت کردیم که به خاطر قراردادی بودن، به خاطر قراردادی که داره ابرادین با این دانشگاه‌ها در ترکیه، پذیرش تضمینی در مدت زمان خیلی کوتاهه و با در واقع حداقل هزینه ممکنه. پس اینها همه میتونه در واقع آپشن های پلن بیمون باشه که حالا اگر که نمیتونیم فعلا در حال حاضر بریم آمریکا، از کجا میتونیم خودمون رو به کشورهای اروپایی و در نهایت آمریکا برسونیم.